درود بر شما، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه چند وقت پیش یه وایس ثبت کردم راجع به اینکه چجوری کتابخون بشیم و چجوری کتابخون بشم. و حالا حوصله‌ام نیومد چیزش کنم، ادیتش کنم، وایس بود. گفتم اینجوری بگیرم و دوباره راجبش صحبت کنم. ویدیو باشه راحت تره. این اون متنیه که من اون موقع سری نوشتم که از روش خودم بخونم و خودم خوندم و ویدیو رو ضبط کردم. حالا اینجا میخوام بخونیم راجبش حرف بزنیم. اول اینکه چرا باید اصلا ما کتاب بخونیم؟ دلیلش چیه؟ ببین، کتاب خوندن برای ادا و کلاس و اینکه نمیدونم بری کتاب بخونی پاتو بذاری مثل این احمقایی که هستن میاد ویدیو میذارن یا عکس میذارن تو این استا، طرف میری پاشو گذاشته رو صندلی جلویش یا روی دیوار چسبونده، بعد یه کتابم گرفته، یا یه کتاب غمگینم جالب اینه که اکثرا میگیرن بعد ها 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 میخندن ادا در میارن. اینجوری نیست. کتاب خوراک مغزه. مغز نیاز به خوراک داره. همونجوری که شما غذا میخورید، نون میخورید، آب میخورید، گوشت میخورید، مغزم نمیتونه گرسنه بمونه. یه بخشی از خوراک مغز دانایی و تجربه است. دانایی و تجربه رو یه بخش اعظمیش شما با زندگی کردن به دست میارید. میرید سر کار، میرید مدرسه، میرید دانشگاه، با رفیقاتون صحبت میکنید. منتها اینا چیزای ساده و سرسریه. شما با نونوایی رفتن شاید نتونید قشنگ فکر کنید، تحلیل کنید، یه چیزی ازش یاد بگیرید. منتها میایید چیکار میکنید؟ کتاب میخونید، راحت‌تر یاد میگیرید. هرچند بازم دارم میگم شما سفر کنید، شما برید نمیدونم به یه جایی خوب کار کنید، با آدمای خوب بگردید، اونم یه دانایی بزرگیه. منتها اصولا اینجور چیزا یه تایم گیره، وقت گیره. شما تا بیایید مثلا برید سر کار باید مثلا حداقل 22 سالتون بشه که به جای خوب کار کنید. کار کردن معمولی اونقدر شاید بهتون تجربه خوب نده، یا اصلا شاید یه کار خوبی هم انجام بدید تا چندین سال یه کار ساده انجام بدید و تجربه جدیدی کسب نکنید. سفر کردن همینجور. سفر کردن یه سری مشکلات داره، پول میخواد، زمان میخواد، خیلی از ماها شاید نتونیم. منتها کتاب خوندن ساده تره برای ماها. خیلی ساده میری کتاب میخری، هرچند کتاب الان یکم گرونه، منتها راحت تره یکم نسبت به چیزهای دیگه. شما کتاب میخری، میخونی، یه آدم دیگه‌ای فکر کرده راجع به یه مسئله، حالا رو هر موضوعی که علاقه دارید، راجع به یه مسئله فکر کرده، تحلیلش کرده، شما اونو میخونیدش. ساده است. بعد شما به یه چیزی که تحلیل شده، رسیدی که موشکافی شده، راجع به اون فکر میکنید، بیشتر شما درکش میکنید، راحت تر میشه براتون. مخصوصا وقتی تو سن نوجوانی و کودکی هستید. یا من خودم یه آدمی بودم که حس میکردم منطقی نیستم، حس میکردم که نمیفهمم خیلی چیزا رو. تو رفتارم با دیگران، توی سبک صحبت کردنم، تو خیلی چیزا تو خودم ضعف دیدم. سر همین به خاطر جبران کردنش شروع کردم که کتاب خوندم. کتابای متفاوتم خوندم. حالا یکم بهتر شدم، نمیگم خیلی عالی شدم، ولی خب یکم بهتر شدم و تأثیرش رو خودم دیدم و خیلی راضیم از این قضیه. پس شما کتاب میخونی که مثل احمقا فکر نکنی. کتاب میخونی که مثل احمقا فکر نکنی. توی این با فیلم گیم آف ترونز بود، میگفتش که شما شمشیرتو میخوای، این دورفه میگفت شما میخواید شمشیرتو تیز کنی به سوهان نیاز داری. کتابم سوهان مغزو تیز نگه میداره. از اون طرف یه سری مشکلا هم داره کتاب خوندن، حالا بعداً بهش میگم، ولی انجام یه اشاره کوچیک بکنم. شما زیاد کتابم بخونی مثل احمقا فکر میکنی. یه سری‌ها هستن، نمیدونم دیدید، مخصوصا این چپولا همینجوری استکای طبقات کتابو چیدن رو هم دیگه، تو اتاقاشون همینجوری گذاشتن. سیبیلیو هم هستن اکثرا. بعد یه سری حرفا رو هی تکرار میکنن، هرچی خوندن تکرار میکنن، از خودشون فکری ندارن. این هم یه مشکلات بدی هست که حالا بعدن توی چرا بدی های کتاب بهتون میگن. با کتاب بخونی، تحلیل کنی، نقدش کنی، بری سراغ بعدی. تقدس درست نکنی، قدیسش نکنی اون کتابو، نوشته های اون کتاب و جملات اون کتاب و نویسنده رو. خیال نکنی این آدم خیلی فهمیده است پس دیگه هر چی میگه درسته. موضوع بعد اینه که چجوری کتاب خون بشیم. حالا که فهمیدیم کتاب خوبه باید بخونیم، چجوری کتاب خون بشیم؟ شما باید برید تو حوزه‌هایی که علاقه دارید کتاب بخونید. نیازی هم نیست که کتابای مثلا برید 300 صفحه 400 صفحه‌ای بخونید، 700 صفحه‌ای بخونید، برید یه دفعه یک کتاب چند جلدی بخرید.
باید از این کتاب، اصلا از این مجلات کوچیک شروع کنید. این مجلات زرد نه، مجلات جذاب، مجلات علمی، مجلاتی هست مثلا مجلات انگلیسی خارجی خیلی خوبی هست راجع به مثلا چی بگم، چی علاقه دارید، مثلا مکانیکی، راجع به ماشین، راجع به نمیدونم نجاری، راجع به طبیعت گردی، عکساشو نگاه کنید بزنید جلو، کم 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 سعی کنید بکنید برای خودتون یه عادتی. شما هر روز تایم بذارید، هر روز انجامش بدید، کم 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 بهش جذب میشید. بعد شروع کنید کتابای داستانی، به داستانایی که علاقه دارید، داستان ترسناک علاقه دارید، تاریخی علاقه دارید، عاشقانه علاقه دارید، سعی کنید هم از چیزای ساده اول شروع کنید. ساده بخونید که جذب بشید، بعد برید تو چیزای خیلی خوب. بعد برید حالا به داستانی‌ها که علاقه‌مند شدید، بعد برید غیر داستانی هم بخونید. غیر داستانی هم خیلی خوبه. حالا من خودم هم داستانی میخونم هم غیر داستانی. اصولاً یه دونه کتاب داستانی دارم، یه دونه غیر داستانی و همزمان با هم دیگه میخونمشون. مثلا اینو 50 صفحه از این میخونم، 50 صفحه از اون، یا 100 صفحه از این میخونم، 100 صفحه از اون، اینجوری. مثلا 1 ساعت و نیم اینو میخونم، 1 ساعت اونو میخونم و همینجوری. بعد که شروع که علاقه‌مند شدید، حتما برید سراغ نویسنده‌های بزرگ و قدیمی، افلاطون، ارسطو، کانت، هیوم، فلاسفه غرب، فلاسفه مثلا خیلی خوب خارجی، فیلسوفای قدیمی خودمون، فیلسوفای شرقی قدیمی، فیلسوفای کشور خودمون، نویسنده‌های خوب کشور خودمون، همه اینا رو شروع کنید بخوندن. بعد میرسیم سراغ این قضیه که چه کتابایی بخونیم. حالا ما علاقمند شدیم، داریم این کتابا رو میخونیم، چه کتابایی بخونیم؟ عمر ما محدوده، کتابا هم خیلی زیادن، کتابای بدم خیلی زیادن. شما یه کتاب 300 صفحه باشه، تو هر هفته یه کتاب بخونی، میانگین روزی 2-3 ساعت هم بخونی، با چه میدونم مطالعه دقیق و نمیدونم روزنامه‌وار و فکر کردن و تحلیلش، نهایتش بتونی سالی 54 تا کتاب بخونی. اصلا اینم 60 تا. ما میگیم یه سری کتابا کوچیک‌تره، یه سری کتاب فعلا، ما میگیم اصلا 60 تا کتاب میخونی. اگه هر روز رو بدون وقفه بخونی، هیچ مشکلی پیش نیاد، سفر نری، چی من هر جا که رفتی بخونی و اینا. بخواید میانگین عمر آدمو هم حساب کنی، حدودش میشه 3000 تا. که 3000 تا نمیشه. شما خیلی هنر کنه یه آدم 1000 تا کتاب میخونه. پس نباید وقتتون رو صرف کتابای الکی بکنید. مخصوصا وقتی عادت کردید به کتاب خوندن، وقتی علاقه‌مند شدید به کتاب خوندن. چون اولش که دارید میخونید شاید تجربه نداشته باشید، هر کتابی رو بخونید، مجله زرد بخونید، کتاب زرد بخونید، اشکال نداره، یاد میگیرید که خوب و بدش چیه. ولی بعدش که رفتید جلوتر، هر کتابی رو نخونید. هر کتابی رو، این دادم تکرار میکنم، هر کتابی رو نخونید. کتابایی که از یه آدم قدیسه میسازن نخونید. کتابایی که خودشون رو به مخاطبشون اجازه نقد نمیدن نخونید. کتابایی که مخاطب و احمق فرض میکنن نخونید. کتابایی که به شما میگن همین درسته، فقط هم همین درسته. هر کتابی که میخواد باشه، مذهبی غیر مذهبی، اونجور کتابا رو نخونید. بهت میگه آقا من میگم اینه و فقط همینه. من میگم مثلا کمونیسم خوبه، فقط هم کمونیسم راه نجاته، هیچ راه دیگه هم وجود نداره. اینجور کتابا رو اصلا نخونید. اگر هم میخواید به عنوان تحقیق بخونید یا بخواید باشون آشنا بشید، حتما توجه داشته باشید به اینجور قضايا. به خاطر اینه هی میگم نقد کنید، تحلیل کنید. بعد لازم نیست هر کتابی تو آخر بخونید. توی کتاب قورباغه را قورت بده، اینو همیشه میگم به همه، 2 تا چیز خیلی خوب بود. اولش این بود که مارک توین میگه آقا جان، شما اگه هر روز یک کاری که میخوای انجام بدی، بدترین کاری که میخوای انجام بدی قورت دادن یک قورباغه زشت و چاق باشه، اول صبح که اون کارو انجام بدی، میدونی تا آخر شب دیگه کار بدی نیست، همه کارات راحت انجام میدی با خیال راحت. پس هر وقت چند تا کار هست، همیشه سخت‌ترین و بدترین و اون که بدتون میاد انجام بدید. اون که سخت تره، همیشه از سخت شروع کنید. دومین چیز خوب اون کتاب، کلا 2 صفحش من نظر من به درد میخورد. یه روشی بود، اسم روش پنیر سوئیسی بود. پنیرهای اصلا توشون سوراخه. گفت نیازی نیست کاریا همیشه تمام انجام بدید. شما یه کتاب باز میکنید راجع به چه میدونم راجع به تاریخ تمدن. شما به کل تاریخ تمدن علاقه ای نداره. شما مثلا تاریخ چه میدونم روسیه رو میخواید بخونید، تاریخ روم رو میخواید بخونید، تاریخ اسکاتلند رو میخواید بخونید، یه تیکشو میخونی، تمام کتاب میبندی میذاری یه گوشه کنار. نیازی نیست همشو بخونید. بعد اگه دلت خواست هم بقیه‌ش هم میای میخونی.
خودتون رو مجبور نکنید چیزی رو تموم کنید و همزمان به این دقت داشته باشید که چون شما 10 صفحه که کتابو خوندید دلیل نمیشه عالمش باشید. اینم با حواستون باشه. حالا دی توهم دانایی بر ندارید، خیال نکنید که آقا مثلا آره مثلا یه فصل این کتابو خوندم و دیگه همشو بلدم. از اون طرفم چون یه کتابی رو نمیخونید یا خوشتون نمیاد یا علاقه ای ندارید، خیال نکنید که خیلی فهمیده اید. این مسئله هم هست. من خیلی چیزها رو مثلا علاقه ندارم، میگم علاقه ندارم، ولی یه سری چیزا رو بدم میاد. دلیل بدم اومدنم اینه که رفتم اینو خوندم، میدونم این مزخرفه، بعد پس حالا میگم بدم میاد به این دلیل به این دلیل به این دلیل. پس لزوما هر کتابی رو نباید بخونی، کتابتو باید به دقت انتخاب کنی. کتابای خوب لزوما معروف نیستن، کتابای معروف هم لزوما خوب نیستن. من اینجا رو یادم رفته بولدش کنم. خب چجوری بفهمم کتاب خون شدیم؟ شما الان خوندی 10 تا 20 تا کتاب خوندی، چجوری باید بفهمی این کتاب رو تو تاثیر داشته؟ آجا شما یه مسئله یه باید در میون میذارن، شما راجبش فکر میکنی از زوایای متفاوت، میگه خب این نظر خوبه یا اون نظر. میری توی اداره ای بهت میگن آقا این کارو بکن، تو فکر میکنی که این کار به نفع منه یا به ضررم، این کارو بکنم یا اون کارو. میری توی بانک بهت میگن آقا این وامه هست، بعد تو فکر میکنی که خب سودش اینه، فلانش اونش اونجوریه، این به درد من میخوره یا نه. این نشون میده شما دارید مسائل رو در نظر میگیرید، شما دارید از فکرت استفاده میکنید. اگه هنوز هر کی هر چی بهت میگه آره باشه چشم الان انجام میدم، این یعنی شما به هیچ درد نخورد اون کتاب خوندنه، چون تأثیری نذاشته. پس باید روشون فکر کنید، روی حرفتون. پس باید روی چیزی که میخونید فکر کنید. ببخشید، پس باید روی چیزی که میخونید فکر کنید، رو حرفی هم که میزنید فکر کنید. اینکه سماجت بورزید، یکی بهتون میگه توی جمعی صحبت بگید بهتون میگه فلان، شما که نه همین حرف من درسته، همین و همینه، یعنی اشتباهه. یا دارید کتاب بد میخونید یا دارید بد کتاب میخونید، در هر دو صورت این فکر اشتباهه. چه کتابایی حتما بخونید به نظر من؟ چند تا کتاب هست به نظر من حتما باید بخونید. جمهوری افلاطون رو بخونید، حتما بخونید. راجع به یه بخشش سیاسی، یه بخشش اجتماعی، هری حتما بخونید، خیلی روتون تاثیر داره. راجع به سیستم سیاست مداری هخامنشیان نوشته شده، یه جورایی کاملش نیست ولی خب یه چیزایشو از اون نوشتن. کتاب شاهزاده ماکیاولی رو حتما بخونید. انتظارات بزرگ چارلز دیکنز رو حتما بخونید. شاهنامه رو حتما بخونید، ما ایرانی هستیم باید شاهنامه رو بخونیم. کتابای شوپنهاور رو بخونید حتما یه کتاب در مورد تاریخ فلسفه بخونید. حالا ویل دورانت من پیشنهاد میکنم فلان، به نظر من خوبه. حتما یه کتاب راجع به تاریخ تمدن بخونید، خود ویل دورانت باز پیشنهاد میکنم اگه بخونید خیلی خوبه. لازم نیست بهتون کتاب قطوراشو بخونید که 10-15 جلدیه، یه کتابای خلاصه‌شو دارن، همونو بخونید کافیه. راجع به انواع مغلطه ها بخونید، این خیلی خوبه. تو انواع مغلطه ها رو باید بدونید که یه چیزی بهتون میگن بدونید داره مغلطه میکنه یا نه، توی استدلالش مشکلی هست یا نیست. و کتاب راجع به تحلیل هم اگه وقت کردید علاقه داشتید یه کتاب بخونید راجع به تحلیل، که اصلا تحلیل یعنی چی، چطوری میشه یه کتابو تحلیل کرد، یه حرف یه کسی رو تحلیل کرد. شما باید به یه مرحله‌ای برسید که وقتی با یکی دارید صحبت میکنید بهتون میگه نه ببین عدالت فلان تو جامعه ما نیست، شما نگید نه عدالت اینجوریه. اول ببینید آقا منظور طرف از عدالت یعنی چی رو میگه عدالت، جامعه منظورش چیه. وقتی میگه اجرا بشه منظورش اینه که حکومت مجبور کنه مردم رو، یعنی که مردم خودشون بفهمن و اجرا کنن. بعد اون موقع اینجوری شما میتونید تحلیل کنید، اینجوری شما میتونید راحت‌تر فکر کنید، اینجوری راحت‌تر میتونید ارتباط بگیرید، اینجوری کمتر اذیت میشید. اگه دقت کنید آدمایی که فقط من میکنن خیلی بیشتر عذاب میکشن، چون حس میکنن حرف خودشون درسته، هیچکس انجامش نمیده و عذاب میکشن. شما اگه باید به جایی برسید که وقتی یکی هم حرفی که شما میگید انجام نده براتون مهم نباشه، دقیقاً باید به اینجا برسید، به این آرامش برسید که بگید من اینو میدونم اینا نمیدونن پس مهمم نیست، دنیا به جایی نمیده، مهم نیست. چه کتابایی نباید بخونید، این خیلی مهمه.
روانشناسی زرد رو نخونید. به نظرم کلا روانشناسی نخونید. اگه خواستید بخونید برید چی اسمش فروید بخونید و یونگ، همین دوتا رو، که به نظرم هم اینا رو هم نخونید. بعد چون روانشناسی به نظر من چیزی رو حل نمیکنه، یه علمیه که هیچ جوابی برای چیزی نداره، فقط میاد یه دونه ماسک بهش میده، یه اسم براش میذاره، میگه تو فلان جوری، تو سریع یه چیزی رو انجام میدی، تو ADHD داری، تو وقتی بهت یه کاریو میگن انجام نمیدی، تو نمیدونم ABCD داری، تو فلان داری. بعد خب میگه راه حلش چیه؟ میگه ببین اینجوریه، تو کودکی اینجوری بودی، تو فلان پدر مادرت اینجوری شدن، تو با آدمایی ارتباط میگیری که زخمی ان و دوست داری بهشون کمک کنی، حمایت کنی، این به خاطر خانوادته. خب راهش چیه؟ راهش نیست یا بیا این قرصا رو بخور یا راهی نداره. در مورد فالگیری و تعبیر خواب و خواص سنگ و طالع‌بینی یا ستاره شناسی و اینا اصلا نخونید. در مورد کتابایی که راجب تحلیل بقیه نویسنده هاست اول نخونید، مگر اینکه دارید تحقیق میکنید. مثلا اگه دارید راجب نیچه میخونید، نرید کتاب اروین یالومو بخونید، اول دو سه تا کتابای نیچه رو بخونید، بعد برید اروین یالوم بخونید. نه اینکه طرف میاد میره اروین یالوم میخونه میگه وای من میدونم شخصیت نیچه چیه، این تو کودکی فلان بوده. خب میگید خب چرا، کدوم کتابشو خوندی؟ میگه من کتاب نیچه گریست رو خوندم. اینجوری نباشید. بعد کتابای تاریخی و سیاسی زردم نخونید. کتابای تاریخی خیلی کتابای زرد توشون زیاد است، چون تاریخ خیلی عوض شده، یعنی هر دوره هر حکومتی اومده هی تاریخو عوض کردن. سیاسی هم همینجور. سعی کنید زیاد نخونید. بعد چجوری از کتاب ها بیشتر استفاده رو بکنم؟ کتابایی بخونید که شما رو به چالش بکشن، نه اینکه حرفاتون رو تایید کنن. اگه مثلا به ستاره شناسی اعتقاد دارید، برید کتابی رو بخونید که ستاره شناسی نقد میکنه، برید حرف مخالف چیه. اگه به چیز اعتقاد دارید، مثلا چی بگم، به اسمش چیه، مثلا به سرمایه داری اعتقاد دارید، برید کتاب راجع به کمونیستا بخونید. خب از نظر من مثلا اون اوایل که داشتم میخوندم، کمونیستا خیلی منطقی بودن. آقا همه باید غذا بخورن، همه باید فلان بکنن. بعد یکم توش داشتم فکر میکردم، گفتم خب پس این مشکلات به وجود میاد، چرا پس اینجوری میشه، چرا اونجوری میشه، چرا پس مثلا خیلیا فقیر میمونن تو کمونیسم، چرا اگه قراره همه صاحب همه چی باشن، پس چرا از یه جایی به بعد هیچکی صاحب هیچی نیست ولی حکومت صاحب همه چیزه و اونایی که تو رأس حکومتن همه چی دارن، فقط اون میدل کلاس و اون طبقه متوسط و فقیر از بین میره، طبقه ثروتمند هنوز هست. بعد اومدم کتاب راجع به سرمایه‌داری خوندم، یه سری چیزایی مخالفش رو فهمیدم، نوشتم دلیل این که اونا به وجود میاد چیه، چرا اصلا اونا تو کمونیسم به وجود میاد، اون مشکلات. بعد مشکلات خود سرمایه‌داری هم فهمیدم. بعد الان یه تفکری راجع به جفتشون دارم، نه آدم متعصبی هم راجع به این، نه راجع به اون، جفتشون رو میتونم نقد کنم، بفهمم. پس باید به این برسید که بتونید تحلیل کنید، نه اینکه با یک حرف میزنید واو به واو چیزی که از روی کتاب خوندی یا تکرار کنی. نباید به اینجا برسید. اگه دارید به اینجا میرسید که فقط تکرار میکنید و فکری از خودتون ندارید، دارید کلا راهو اشتباه میرید. حالا یه سری‌ها خیلی احمقن، میان حرفایی که میشنون رو تکرار میکنن، اونا که جا خود دارن، اصلا اونا خیلی احمقن. ولی کن اینایی که میان هر چی تو کتاب میخونن هم تکرار میکنن، اینا هم خیلی کارشون اشتباهه. شما یه چیزی رو خوندی، باید روش فکر کنی، نظر خودتو بدی. الان مثلا من کتابای تامس سوئیل رو خوندم، دارم میخونم هنوزم، مستنداشم مصاحبه‌هاشم دیدم، ولی خب هنوزم تو فکرم هست که سرمایه‌داری مشکلات خودشو داره. سرمایه‌داری از یه جایی به بعد ثروتمندا صاحب حکومت میشن. من هنوز نمیدونم این مشکل باید چجوری حل بشه و یه سری مشکلات دیگه. بعد نکته برداری حتما بکنید، حتما خط بکشید رو کتاب نباید سفید بمونه، شما گوشاش نظرات خودتون رو بنویسید، نکات مهم رو بنویسید، اصلا یه کاغذ بردارید بذارید لاش بمونه
که بعداً اگه نیاز شد نکات مهم رو بخونید یادآوری بشه. اگه دانشجو هستید، اگه دبیرستانی هستید، اگه علاقه دارید اصلا یه وبلاگ بزنید، نمیدونم تو اینستاتون به جای اینکه چرت و پرتای دیگران رو بخونید، خودتون یه مقاله کوتاه بنویسید، چه میدونم 1000 کلمه‌ای، یه صفحه‌ای راجع به کتابی که خوندید بذارید اونجا. خیلی هم جذابه، نظرات دیگران هم میفهمید. بعد افکار خودتون رو راجع به اون موضوع بنویسید. اینجوری حالا چجوری بفهمید شما فهمیده تر شدید؟ اگه خیال میکنید خیلی میفهمید، یعنی چیزی نمیفهمید. اگه خیال میکنید چیزی نمیفهمید، یعنی دارید میفهمید. حداقل اینو میفهمید که چیزی نمیفهمید. این یکم اولش شاید مسخره باشه، ولی دقیقاً همین جوریه به نظر من، که آدمایی که خیال میکنن خیلی میفهمن زیاد نمیفهمن. اینجوری افلاطون هم همینو میگه، سقراط هم همینو میگه. بدیهای کتاب خوندن چیه؟ سوی چشاتون میره، مثل من عینکی میشید، ممکنه توهم فهمیدن وردارید، ممکنه احمق تر بشید، ممکنه خیال کنید هرچی شما میگید درسته چون 10 تا کتاب خوندید، ممکنه درونگرا و منزوی بشید. یه سری هست، من خودم مثلا کتابای تخیلی خیلی میخونم، مثلا گیم آف ترونز، نغمه‌های آتش رو، نمیدونم کتابای اینجوری، هری پاتر و اینجوری خیلی میخونم. بعد علاقه دارم توی چه میدونم دشت زندگی کنم، اسب داشته باشم، اژدها سوار بشم فلان اینا. مثلا میدونم تو دنیای واقعی نیست، ولی آدم منزوی میشه وقتی اینا رو میخونی، چون علاقه داری که ای مثلا اونجوری باشه. چون فکر کن مثلا 1000 صفحه 2000 صفحه داری میخونی، مثلا یه کتاب میخونی همون نغمه‌های یخ آتش، تو یه کتابشو میخونی مثلا 1200 صفحه است، 1300 صفحه است، بعد یه دفعه هر روز داری 50 صفحه 60 صفحه 70 صفحه میخونی، تو ذهنت تاثیر میذاره، کم کم میای از آدما فاصله میگیری. این مشکلات هم داره. و اینکه خیال کنید با دنیای خودتون حال میکنید دیگه، این مشکلات هم هست. بعد خوبیای کتاب خوندن چیه؟ مغزتون بهتر کار میکنه، توی جمع بهتر میتونید صحبت کنید و نظر بدید، از اکثریت جامعه فهمیده تر میشید، چون اکثریت جامعه نفهمن. دیدید یه ضرب المثل است انگلیسی ها به کار میبرن، میگن که let's see what the average man says، که ببینید که مردم عادی چی میگن، مرد عادی چی میگه، این آدمای معمولی چی میگن، نظر اونا رو در نظر میگیرید. و این مردم عادی اصولا احمقن، چون یه نرمال دیگه، این نرم وسط احمقن همیشه. بعدش این که مسائل رو بهتر میتونید تحلیل کنید، حداقل برای خودتون، نه اینکه حالا تو جامعه شما یه جایی میرید که بهتون یه پیشنهادی میکنه فلان، تو خرید کردن، تو زندگی کردن، هر جوری کمتر احساساتی فکر میکنید، میتونید جنبه‌های متفاوت مسائل در نظر بگیرید، میتونید تو دنیای خودتون زندگی کنید. اگر رفیقی ندارید، اگه مثل من هستید، قدتون کوتاه، قیافتون زیاد جذاب نیست، کسی از شما خوشش نمیاد، پولدار نیستید، میتونید تو دنیای خودتون زندگی کنید، لذتتو ببرید تنهایی. بعد هرچند من زیاد پیشنهاد نمیکنم، اگه هیچ کدوم از اینا مهم نیست میتونید باش مخ بزنید. ما شما کتاب میخونید 4 تا چرت و پرت میتونید بگید دخترام احمقن، باورتون میکنن. همین یه خلاصه‌ای بود از تلاش من برای ترغیب کردن شما به کتاب خوندن. حالا اگه دوست داشتید به من بگید کتاب خون هستید نیستید، اگه کتاب میخونید چه کتابایی خوندید، چه کتابایی دوست دارید بخونید، چه کتابایی رو پیشنهاد میکنید دیگران بخونن، کلا نظرتون رو بدید. و اینکه لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، دوستتون دارم. نمیشناسمتون که دوستتون داشته باشم، ولی خب بدرود، مراقب خودتون باشید.